سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما عزیزان خوب و سلامت باشید. امروز من میخوام یه غذای سنتی کوفته تبریزی براتون درست کنم. همطور که میبینید من اینجا چند نوع سبزی دارم: جعفری، شوید، گشنیز، ترخون، پیازچه و مرزه که من اینا رو خرد میکنم و بعد از اون مرحله به مرحله بهتون نشون میدم. اول من پیازچه رو خرد میکنم. این سرای پیازچه رو من میذارم کنار و ساقش رو خرد میکنم. حالا این پیازچه ها رو من کنار میذارم و بقیه سبزیامو خردش میکنم. سبزیش باید کاملا ریز باشه. کافی. من اینجا یه مقدار برنج و لپه دارم که هر دوتاش نیم پزه. وقتی که مخلوط بکنم با مواد کوفتم بقیهش توی مواد کوفته میپزه. من نصف از این برنجامو میریزم سفید و نصف دیگه‌شو یه مقدار زعفرون بهش اضافه میکنم. حالا من لپه‌شو بهش اضافه میکنم. حالا سبزیشو بهش اضافه میکنم. حالا فلفل سیاه، نمک و یک دونه تخم مرغ. حالا خوب به همش میزنم. در همین حد کافیه. من یه 10-15 دقیقه میذارم این به همین صورت بمونه و سسشو آماده میکنم. حالا من پیازشو خرد میکنم، بعد یه کمی سرخش میکنم. همین حد کافیه. یه مقداری روغن زیتون من میریزم تو این تابه. بعد پیازمو میریزم تقریبا طلایی بشه. من حالا ربشو میخوام بریزم. یه کمی با این پیاز ما سرخ بشه. خب حالا یه مقدار آب جوشیده بهش اضافه میکنم. بقیه زعفرونی که من داشتم توش میریزم. زردچوبه میریزم، نمک میریزم، فلفل میریزم، پودر لیمو عمانی میریزم و دارچین.
میذارم این کاملا جوش میاد. وقتی که کاملا جوش اومد خاموش میکنم. الان نشونتون میدم چجوری کوفته ها رو درست میکنم، بعد کوفته ها رو میریزم توش. حالا من میخوام کوفته هامو آماده کنم. یه ظرف تمیز من اینجا آب گذاشتم که دستمو خیس میکنم و این کوفته ها رو درست میکنم. خب من اینجا 6 تا کوفته درست کردم. خب حالا من گازم رو خاموش کردم که از جوش این سس بیفته و این کوفته ها رو یکی یکی میذارم این تو. حدود 45 دقیقه تا 1 ساعت با حرارت ملایم این میپزه. درشو میذارم. الان 1 ساعت دقیقاً این کوفته ما داره میپزه که فکر میکنم آماده شده. من الان گاز رو خاموش میکنم. اینم از کوفته خیلی خوشگل ما که من مطمئنم خیلی هم خوشمزه است. حالا من یکم از این کوفته خوشمزه رو برمیدارم و تستش میکنم ببینم چطور شده. به به به. یکم از این آبش میریزم روش. به به فوق‌العاده خوشمزه است. اگه یادتون باشه من توی کوفتم فقط نمک فلفل با یکم زعفرون زدم به دلیل اینکه سبزی‌های که توی این کوفته بوده سبزی‌های معطریه و احتیاج به ادویه نداشت. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این کوفته خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون حتما درست کنید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.